امشب در 24 حامد اسماعیلیون در گفتگوی اختصاصی با ایران اینترنشنال از وضعیت ائتلاف اپوزیسیون گفته. نمیتونه کسی در واقع دستور بده از خارج از کشور مثلا که در ایران این کار رو بکنید. یعنی او گفته قبل و بعد توییت سال نو مخالفان او هیچ گفتگوی مشترکی با همه آنها نداشته. چهاردهمین جمعه اعتراضی در زاهدان به رغم دستگیری‌های گسترده تداوم جمعه‌های خشم و اعتراض در سیستان و بلوچستان. برنامه پهپادی جمهوری اسلامی تحت تحریم‌های تازه وزارت خزانه‌داری آمریکا. 6 عضو هیئت مدیره شرکت صنایع هوایی قدس تحریم شدند. و ادامه تلاش جمهوری‌خواهان برای انتخاب رئیس مجلس نمایندگان آمریکا. 13مین رأیگیری هم به نتیجه نرسید. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. حامد اسماعیلیون سخنگوی انجمن جانباختگان هواپیمای اوکراینی در گفتگوی اختصاصی با ایران اینترنشنال گفته قبل و بعد از توییت مشترکش با شماری از چهره‌های سرشناس مخالف جمهوری اسلامی گفتگویی بین او و همه اونها صورت نگرفته. آقای اسماعیلیون که دیشب در آستانه سالگرد شلیک موشک سپاه پاسداران به هواپیمای اوکراینی با ایران اینترنشنال صحبت کرده، گفته در میانه اعتراضات سراسری در یک قدمی سفر به ایران بوده. من از طرف آقای علی کریمی در واقع شنیدم این موضوع رو. زمان خیلی کوتاهی هم بود به ساعتی که در واقع سال عوض می شد و خب اطلاعات در واقع لازمی بود که لازم بود در واقع از ایشون شنیدم. همه اون آدمای اصلی که توییتو کردین قبلش با هم حرف زدین؟ نه اینطور نبوده ولی بعدش با هم حرف زدیم. بعدش هم نه با هم حرف نزدیم ولی میخواین با هم حرف بزنیم. امیدوارم باید به نظر من نه تنها اون کسانی که با هم توییت زدند باید با هم حرف بزنن و خیلی کسان بیشتری هم باید با هم حرف بزنن. به نظر من گره کار چیه که یعنی حرف از ائتلاف این روزها زیاده ولی الان داری به من میگی که حتی با هم هنوز حرف نزدین، بعضیاتون دست کم. بله. کجاست گره کار که این آدما کنار هم یک جا وای نمیستن یک صدا حرف بزنن؟ سوال سختیه باید بهش فکر کرد. یعنی فکر نمی‌کنم گرهی وجود داشته باشه. واقعا به نظر من تو آدمایی که دست کم من میشناسم کیش شخصیتی وجود نداره. فقط اینکه باید این کار رو فراهم کرد. من دارم بهش فکر میکنم که چطور میشه این کار رو درست انجام داد و بدون اینکه سوء تفاهمی ایجاد بشه، بدون اینکه بی احترامی به کسی بشه و بدون اینکه کسی حذف بشه. و خب با خیلی آدما میگم گفتگو کردم، الزاما نه دوستانی که عزیزانی که بودن در این توییت، ولی به نظر ایده خوبی رسید که آدم‌ها دست کم با هم مشکلی ندارند. موقعیت یکیتون شاید بین ما بقیه کسایی که توییتو کرده که متفاوته و اون شاهزاده رضا پهلویه به خاطر پیشینه‌ای که پدرش بالاخره پادشاه ایران بوده. چی فکر می‌کنی در موردش؟ در مورد آقای رضا پهلوی بهشون احترام میگذارم به عنوان کسی که خب سالها فعالیت کردند و به نظر من خب در ایران هم خب بخشی از مردم در واقع میبینیم، در ویدیوها هم میبینیم، در گذشته هم دیدیم و پایگاه اجتماعی دارند در بخشی از مردم و فکر کنم تمام کسانی که در این گروه بودند پایگاه اجتماعی دارند و کسان بیشتری هم هستند. بخشی از گفتگوی من بود با حامد اسماعیلیون که نسخه کامل اون رو در ساعت‌های پیش رو در ایران اینترنشنال میتونید ببینید و البته در یوتیوب و همینطور وبسایت ما. عمار ملکی استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ از لاهه با ماست. آقای ملکی، نه فقط در گفتگو با آقای اسماعیلیون بلکه با مابقی چهره‌های شناخته شده اپوزیسیون هم که این روزها صحبت می‌کنیم به نظر میاد همشون در حال یک دگردیسی هستن، دارن یک راه حل‌های نوآورانه جدیدی شاید پیدا می‌کنن برای مبارزه با جمهوری اسلامی. ولی از اون طرف در تهران مثلا می‌بینیم که آقای
عباس نیلفروشان معاون عملیات سپاه گفته که برای براندازی باید از دریایی از خون گذشت. یعنی به نظر میاد همون راه حل‌های همیشگی جمهوری اسلامی هست. فکر می‌کنید اون راه حل همیشگی و قدیمی جمهوری اسلامی در مقابل این دگردیسی‌هایی که داریم می‌بینیم چقدر میتونه دوام بیاره؟ درود خدمت شما. اجازه بدید ابتدا یادی بکنم از جانباختگان پرواز اوکراینی که سپاه پاسداران اونها رو کشت و تمامی قربانیان این انقلاب 3 ماه گذشته. ببینید در جمهوری اسلامی آنچه که بلد هست کشتاره، یعنی تنها چیزی که در تمامی این سالها تونسته حفظ بکنه نظامش رو این بوده که حالا با کشتار به شکل‌های مختلف، اعدام یا کشتار در خیابان، اینها روشی است که بلده. و آن چیزی هم که چند روز پیش باز من یادم نمیاد کدام یک از مقامات گفتش که ما از تجربیات سوریه داریم استفاده میکنیم و میدونیم که این کشتار رو فقط هم در داخل ایران انجام نداده. نقش بزرگی که قاسم سلیمانی و سرداران سپاه در کشتار سوریه داشتند، خب اینا همه تجربه های خونینی هستش که جمهوری اسلامی داره و بدیهی هم هستش که وقتی که صحبت از اعتراضات میکنه به نوعی سعی کنه به که باید از دریایی از خون عبور کنن. اما از طرف دیگه میدونیم که خب اونها بلوف هم زیاد میزنن از این جهت که تا جایی کشتار میکنن که احساس بکنن که نیرویی در برابرشون به نوعی نمی ایستد. از این جهت هم هستش که من خودم حداقل در هر جایی که بتونم میگم که چیزی که در جامعه جهانی مهمه این پیام رو به جمهوری اسلامی بفرسته، این که اجازه نمیدهد که اونها هر کاری میخواهند بکنند و اون کشتاری که در سوریه انجام دادن رو در ایران تکرار کنند. و از این جهت هم میدونیم که مکانیزم‌های بین‌المللی هم وجود داره و جمهوری اسلامی هم میدونه که اگر اون مکانیزم‌های بین‌المللی فعال بشه دیگه نمیتونه همچین کاری بکنه. از سوی دیگه خب نکات به نوعی امیدوار کننده هم در بخشی از مخالفان جمهوری اسلامی دیده میشه. بحث شورای همبستگی، بحث اون سیگنال مشترکی که در اون توییت بودش، خب اینها امیدوار کننده است و جمهوری اسلامی هم وقتی که اینها رو میبینه سعی میکنه در اصل پیامی که در مقابل بفرسته پیام ترس و خون و خونریزی باشه تا شاید هم مخالفان و هم مردم رو از این به اصطلاح ادامه انقلاب ناامید و به نوعی دلسرد کنه. به صدای مشترک که در اون توییت اشاره کردید، احتمالاً دیدید از آقای اسماعیلیون هم در موردش پرسیدم. در بخش دیگری از همین مصاحبه آقای اسماعیلیون میگه که اتحاد به شکل من در نقد قول میکنم، اتحاد به شکل وحدت کلمه‌ای که خمینی در نظر داشت صورت نمیگیره. ویژگی این جنبش تکثرگرایی و همبستگی عقاید گوناگون و در برگیرنده همه گروه هاست. این چیزی هستش که کم و بیش از مابقی چهره‌های شناخته شده اپوزیسیون هم داریم میشنویم. یعنی از یک طرف میشنویم که بعضیا حرف از ائتلاف میزنن، ولی شاید خیلی های دیگر بگن که شاید نیازی به یک ائتلاف نباشه. این آدما میتونن علیرغم همه اختلافات سیاسی که با هم دارن یک صدای مشترکی در مقابل جمهوری اسلامی داشته باشن. بله، من هم ترجیح میدم که از همون واژه یا عبارت شورای همبستگی استفاده کنم و حقیقتش اینه که اصلا ما نیازمند همبستگی هستیم. یعنی در این حالی که اختلافات وجود داره، دیدگاه‌های مختلف وجود داره، نگرش‌های سیاسی و اجتماعی متفاوت وجود داره، اما در این حال این نیروها بتونن همبسته بشن در سر یک سری اصول که اون خب تغییر جمهوری اسلامی هستش، رسیدن به یک دموکراسی سکولار هستش و یک اصولی که در هر صورت باید این جمع به اونها برسه. و از این جهت هم هستش که مطمئناً تکثر و وجود گرایشات اقوام، اتنیک ها، نمیدونم کسانی که در صد بخش‌های مختلف این جامعه رو تشکیل میدن بسیار ضروریه. من شاید به نکته مهمی باشه که ذکر بکنم که من به عنوان خودم کسی که در صد ما کسی که دانشگاهی هستم و روی بحث افکار عمومی ایرانیان به صورت حرفه‌ای کار کردیم در 3 سال گذشته در مؤسسه گمان، با تقریبا تمامی این افرادی که الان به عنوان افراد شاخص شناخته شده هستند ارتباط گرفتیم. در این 3 ماه تلاش کردیم که توضیح بدیم که در صد بنابر اون آماری که وجود داره چه کسانی باید به نوعی سعی بکنن در کنار هم قرار بگیرن تا بتونن بخش بزرگی از مردم رو بتونن به نوعی نمایندگی کنن. و از این جهت هم هستش که خب حالا علاوه بر این افرادی که در اون توییت مشترک بودن، افراد دیگری هستن، کسان بیشتری هستن که یقینا اینها باید در کنار هم قرار بگیرن، حالا هر کدوم با به نوعی گرایشات متفاوت، تا بتونن این شورای همبستگی رو که نماینده بخش بزرگی از ایران، البته باید هم تاکید کرد نمیشه یک شورایی باشه که بتونه 90% مردم رو نمایندگی کنه، ولی باید حداقل شورایی باشه که بتونه بین 60 تا 70% مردم یکی از افرادی که در اونجا هستند رو نماینده خودش بدونه یا نماینده دیدگاه خودش بدونه. و از این جهت من فکر می‌کنم گام‌های مهمی برداشته شده و این خیلی مهمه در ادامه این مسیر انقلاب. دغدغه‌های زیادی وجود داره در مورد اینکه چقدر از بیرون میشه مشارکت کرد و چقدر صداهای مهم اپوزیسیون در داخل ایران هم باید ملحق بشه. میدونم که کار آسانی نیست و به نظر نمیاد کسی فرمول طلایی براش داشته باشه که چطور میشه با اپوزیسیون مهم در داخل ایران هم همکاری کرد، صدای اونها رو هم
منعکس کرد ولی باعث نشد که اونها هزینه سنگین‌تری در داخل ایران بدن. بله این هم هست که از نکات و اتفاقا درصد نتایج نظرسنجی‌ها نشون داده که بخش بزرگی از افرادی که مردم بهشون اعتماد دارن افرادی هستن که داخل ایران هستن. یعنی شاید بشه گفتش که حداقل نیمی از اونهایی که بشه بگیم در یک لیست مثلا 20 نفره که افرادی که درصد پایگاه اجتماعی مشخص دارن بسیاریشون در داخل ایران هستن و بسیاریشون هم همونجوری که فرمودید در داخل زندان‌های ایران هستن و از این جهت خب سخت میشه. اما اون کاری که میشود کرد و به نوعی ابزارهای ارتباط جمعی این روزها اون رو تسهیل میکنه این که اون افراد بتونن ارتباط بگیرن و به نوعی از این ایده تشکیل یک شورای همبستگی اگر خودشون هم بنابر ملاحظاتی نمیتونن در اون باشن حمایت بکنند از اصول اون، حمایت کنند از شکل‌گیری اون و از مسیر و به نوعی جهتگیری اون. و من فکر می‌کنم این کار امکان پذیر هم هستش و میدونیم که بسیاری از فعالانی که حتی در زندان هستن پیام میدن گاهی اوقات به نوعی درصد خط خودشون رو، نگاه خودشون رو و به نوعی خواسته‌های خودشون رو انعکاس میدن و اگر اونها بتونه به نوعی در اون شورای همبستگی در اون اصول مشخصا تدوین بشه و تبیین پیدا بکنه اونها هم حمایت میکنن. یقینا ارتباط خارج و داخل این روزها بسیار بهتر شده از قدیم و میبینیم که تقریبا کمتر میبینیم که به نوعی یک تقابلی بین فعالان داخل و خارج بر سر اصول مشترک وجود داشته باشه. ممنونم از شما عمار ملکی، استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ از لاهه هلند. شماری از مردم در زاهدان با وجود فضای امنیتی حاکم بر این شهر و بازداشت ده‌ها تن از شهروندان در روزهای گذشته باز هم به خیابون‌ها آمدند و علیه جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای شعار دادند. در طول هفته گذشته جمهوری اسلامی برای جلوگیری از تداوم اعتراضات در سیستان و بلوچستان دست کم 113 نفر از جمله ده‌ها تن کودک و نوجوان را بازداشت کرده و شمار دیگری را برای اخذ اعتراف اجباری تحت فشار گذاشته. امروز 16 دیماه زاهدان. حکومتش باطله. حکومتش باطله. قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. مرد بر سپاهی. مرد بر بسیجی. مرد بر بسیجی. مرد بر خامنه‌ای. مرد بر خامنه‌ای. خامنه‌ای قاتله. حکومتش باطله. خامنه‌ای باطله. حکومتش باطله. شماری از زنان زاهدان هم مثل هفته پیش در تجمع اعتراضی بعد از نماز جمعه حضور پیدا کردند و در مورد اتحاد بین شیعه و سنی شعار دادند. اونها گفتند خامنه‌ای چشم دیدن این اتحاد رو نداره.
گروه رسانه‌ای هالوش نوشته که عبدالحمید اسماعیل زهی امام جمعه اهل سنت زاهدان برای پایان دادن به خطبه‌های انتقادی روزهای جمعه از سوی دستگاه‌های امنیتی تحت فشار قرار گرفته، اما او شرایط دستگاه‌های امنیتی رو رد کرده. او امروز هم به روند ایراد خطبه‌های انتقادیش ادامه داد و به سرکوب معترضان در طول بیش از 3 ماه گذشته انتقاد کرد و گفته اونها مردم رو اعدام کردن و هنوز هم ولکن نیستن. یعنی 3 ماه شما زندانم کردید، بر سر معترضان مشکلات آمده، ولی بعد هم ولکن نیستند. اینها چه میخواهند؟ الان به جای برخوردهای سخت و به جای اعدام دادن، به جای زندانی کردن، به جای زدن، این را ویل کنید، بیایید حرف مردم گوش کنید. حرف مردم کسی جرمش را قبول نمی کنه. حالا توی دنیای امروز شکنجهش میکنن که تو جرمی انجام دادی، جرم قبول. حکومت حاکمیت تا تعلیم اسلامی اینه که تو سامو باش. میگه دوزی نکرد، میگه نکردی دوزی. شاهدی باشه، گواهی باشه، قسمی هست اگر کسی مدعیه. همینطور خبرهای متعددی از سوی منابع محلی منتشر شده که نیروهای امنیتی تعدادی از بازداشت شدگان بی‌شناسنامه اهل زاهدان رو به افغانستان رد مرز کردند. علی اکبر موسوی خوئینی نماینده پیشین مجلس و پژوهشگر دانشگاه اینجا در استودیو با ما. آقای موسوی خوئینی، ممنون که تشریف آوردید اینجا در استودیو. میخوام نظرتون رو در مورد زاهدان و بلوچستان به طور کلی بپرسم، برای اینکه خیلی متفاوت شاید به شکلی با مابقی ایران هیچ جمعه ای نبوده که از زمان شروع اعتراضات مرتب معترضان به بیرون نیان و شعار ندن. چه چیزی اینقدر اونجا رو فعال میکنه؟ بله، من سلام عرض می‌کنم خدمت شما و همه بینندگان گرامی. من فکر می‌کنم همونطوری که همونقدر که زاهدان بافت مذهبی، دینی، قومیش و شرایطش بلاز جغرافیایی با بقیه کشور در واقع متفاوته، علاوه بر اون یک نکته دیگه هم اونجا وجود داره، مسئله رهبری خیلی مشخصه که علنا در واقع توی صحنه است و حضور داره همراه مردم و خب تا الان حداقل حکومت باش مدارا کرده تا یه حدی. هرچند خبر داریم که در همین روز جمعه قبلش خیلی فشار آوردن که این برنامه جمعه ها رو ایشون خواست بخوان از مردم تعطیل بکنه ولی ایشون قبول نکردن. چرا به هر حال مدارا میکنن؟ جمهوری اسلامی که معمولا ابایی نداره از بازداشت و حبس خانگی و چرا در این مورد خاص؟ بله خب یه جورایی کاست بنفیت میکنن، ببخشید یه جورایی هزینه فایده میکنن تمام این برخوردایی که انجام میدن و ببینن که چقدر آیا ضررش بیشتر از در واقع نفعش اگه هست این کارو خب معمولا نمیکنن، مگر اینکه افراد واقعا بی عقل و کم عقل زیادی هم هستن تو حکومت. برعکس اون چیزی که برداشت میشه که در واقع اون کور اصلی، اون هسته اصلی قدرت بدون برنامه است و بی عقلی داره کار انجام میده، حتما محاسبه دارن، اما محاسباتشون معطوف به اصطلاح وضعیت خودشون هست، نیازهای خودشون هست، آینده خودشون هست، نه در واقع مردم. ولی خب تو اونم حتی اشتباه میکنن. به هر حال اینجا این محاسبه رو انجام دادن و تا الان حداقل این احتیاط رو کردن و معلوم نیست که تا آخر این ادامه پیدا کنه. منتها فعلا این یک نقطه قوتی شده برای این استان و مردم زاهدان که بتونن کارشون رو در واقع اینجوری ادامه بدن. چون به هزینه فایده اشاره کردید، اتفاقا به نظر میاد که معترضان و اپوزیسیون هم دارن هزینه فایده شیوه‌های مختلف مبارزه با جمهوری اسلامی رو آزمون و خطا شاید به شکلی رصد میکنن تا ببینن کدوم کار میکنن. انگار مثلا یک مهره کهنه‌ای هست و هر کسی یک آچاری میزنه ببینه این آچار جواب میده واسه باز کردنش یا نه. چه هست به نظرتون اون فرمول طلایی که در نهایت ممکنه ختم به گذار بشه؟ من فکر می‌کنم مهمترین در درجه اول مهمترین موضوع تو اینجا اینه که بتونن مردم همونطور که تا الان بدون خشونت مسیر رو دنبال کردن یا کم خشونت و حداکثر با استفاده از همون دو تا بند قانونی که توی خود قوانین ایران هم وجود داره برای دفاع مشروع، در لحظه‌ای که جونشون به خطر میفته اون استثناءاتی که اونجا گذاشته شده با بدون خشونت دارن کارو پیش میبرن. حتی خیلی تحریکشون هم کردن در کردستان در جای مختلف که
این رو مردم بشکنن، کلا روند رو عوض بکنن. خیلی هم هستن در جای مختلف دیدید که از خارج کشور داخل کشور یه سری افرادی ممکنه بگن که برید وارد اقدامات مسلح میشن، کسی گوش نکرده به این حرفا و اون مسیری که فکر میکنن به صلاح پیش گرفتن ادامه این، من فکر میکنم خیلی کمک میکنه، به خاطر اینکه در درون دستگاه حاکمیت برعکس اون چیزی که از دور شاید تصور دارن بسیار الیاف رنگارنگی وجود داره که در نقاط لحظه‌های مختلفی در واقع ممکن اینها فعال بشن. نمونهش همین در ارتباط با بحث اعدامات که اتفاق افتاد، شما دیدید وقتی احکام صادر شد، احکام ظالمانه‌ای که بود، مثلا نمونهش در ارتباط با حکم دکتر آقای پزشکی که آقای دکتر قرار حسنلو همسرشون که در واقع بود، در درون حاکمیت خیلی اومدن اعتراض کردن و احکام اعدام‌های دیگه و برخوردهای دیگه، از جمله مثلا مشاور خود آقای خامنه‌ای، شما حرف آقای فرمانده سپاه رو هم همه شنیدیم که علنا اومد گفت که خیلی اومدن ایستادن جلویشون و آقای دکتر ولایتی مثلا اینجا اومد واسطه شد و اعتراض کرد مثلا و فکر کردن که اینو باید مثلا دخالت بکنن. من معتقدم ادامه این روند ریزش خیلی بیشتری و اعتراضات بیشتری در درون خود حاکمیت رو باعث میشه. چیزی که توی همین ادبیات علوم سیاسی توی دانشگاه‌ها به اصطلاح گفته میشه بحث دیفکشن یا ریزش در درون خود حاکمیت مسئله مهمیه. مسئله دوم هم به نظر من میاد بحث داشتن چشمانداز و ارائه برنامه برای 3 بخش پیشاگذار، گذار و پساگذار هست. نظرسنجی‌هایی هم اخیراً شده که من فکر می‌کنم به زودی منتشر میشه که اینجا اهمیت این رو در مردم اتفاقاً در کنار بحث سرکوب، علت این که ناراحتن، اکثریت قاطع مردم ناراحتن این سیستم رو، این نظام، این سیستم ولایت فقیه رو ازش تو ذهنشون گذر کردن و یا می‌نویسن اعتراضی یا یه چیزایی رو میگن، اما حضورشون در بیرون یکی از عاملش اینه که فکر میکنن هنوز منتظری هستن ببینن که برنامه‌ای رو برای این 3 دوره که عرض کردم خدمتتون که زندگی اونها بهش وابسته هستش، چشمانداز رو و برنامه اعلام میشه یا نه. من فکر میکنم اینا کارهایی هستش که به مرور باید انجام بشه. قبلا هم در همین برنامه من خدمتتون یه بار اشاره کردم به کتابی که در ایران منتشر شد با عنوان بازنگری قانون اساسی، یعنی که بحث ولایت فقیه، اصل ولایت فقیه رو اینجا اومده تجمیع کرده و عملاً کنار گذاشته شده، مثل اون چیزی که پیش‌بینی‌نویس قانون اساسی اول انقلاب بوده آقای دکتر گرجی که البته به قیمت متوقف شدن لایسنس وکالتشون هم شد، اما به هر حال با شجاعت این کار کردن. خیلی های دیگه در داخل میتونن دیدگاه و نظرات خودشون راجع به قانون اساسی بگن و روش‌های و اون آیتمایی که باید تغییر کنن. همینطور بقیه برنامه‌ها الان همونطور که خودتون هم اشاره کردید خیلی در داخل ایران مردم توی تمام طبقات مختلف منتظر یک کسی اون بالا نیستن که یه چیزی رو بگه بقیه بگن چشم میریم دنبال اون، یا مثلا یه رهبری فقط حرف اون رو به تنها، یعنی میشنن فکر میکنن، محاسبه میکنن و ممکنه راه حل‌های دیگه‌ای رو مطرح بکنن. شما یادتون در تو داستان فوتبال هم روز اول اون بازی اول یک به اصطلاح صحبت شد، یک عده اومدن نقد کردن از هم داخل مردم و اونو بلافاصله اول کردن، اینو تغییر دادن، بهبودش دادن خیلی فوری. تو این زمینه هم برنامه‌هایی که گفته میشه معنیش نیست که پذیرفته بشه از جانب بقیه، ولی این تعاطی افکاره آخرش این دیگه جوش میاد و از توش خروجی در میاد که من فکر می‌کنم برای دوره گذار به درد میخوره و به نظر من نتیجه بخش هم هست. این 2 مسئله کلیدی هستش که فکر میکنم باید به منتظر ببینیم که چه اتفاقاتی تو این زمینه رخ میده، ولی من خوشبینم با احتیاط انشالله که کسانی که تو این زمینه مسئولیت دارن مسئولیت خودشون رو انجام بدن و منتظر هیچ کسی دیگه‌ای نشن. بیشتر در صحبتاتون اشاره کردید که طیف‌های مختلفی هستند و امید به ریزش. خیلی ها ممکنه بگن که خود جمهوری اسلامی بزرگترین ریزش رو خودش در این 43 سال انجام داده، از گروگانگیری و کنار گذاشتن ملی مذهبی و بازرگان تا بگیرید الان احمدی نژاد هم تبدیل به اپوزیسیون شده شاید به شکلی، یعنی اینقدر این ریزش انجام شده اون بدنه‌ای که باقی مونده دیگه خیلی متحد هستند با خامنه‌ای. چقدر واقعا به نظرتون میشه به ریزش به عنوان یکی از اهرم‌های احتمالی برای سرنگونی روش میشه حساب کرد؟ من فکر می‌کنم اسمش چون گذار بذاریم، فکر می‌کنم توافق بیشتری توی همه جریانات وجود داره. امید خیلی زیاده اگر عرض کنم این 2 پیش نیاز رو ما بهش رعایت بکنیم. 300 خورده‌ای کشور رو که همین روندها رو طی کردن به شکل‌های مختلف مطالعه کردن، کسایی اومدن کتاب نوشتن و نتایجش رو گفتن و این 2 موضوع خیلی مسائل کلیدی بوده. حالا همش جزئیات داره، من نمیخوام واردش بشم،
فرصت کم هست. اما میخوام بگم که امید خیلی زیاده به اینکه این ریزش دلیل داره در که همین لغت گذار رو استفاده میکنید. از این جهت که عرض میکنم که ما به اصطلاح خیلی تکثر و تنوع بزرگی داریم. حتی بعضیا با واژه‌ها ممکنه راحت نباشن، بعضیا واقعا به این چیزی که دوره به اصطلاح گذار هم تو همه کشورهای ترانزیشن، شما احیانا با واژه سرنگونی راحت نیست. من گذار رو بیشتر میپسندم و فکر میکنم که این عملی تر هست و چیزی که تو ادبیات تو ذهن مردم به لحاظ روانی هم و حتی طیف‌های مخالفین مقاومت کمتری هم برمیانگیزه و عملا هم این مثلا اتفاق در جای دیگه همین ترانزیشن ازش عنوان میشه، ترانزیشن تو دموکراسی مثلا گفته میشه. من فکر میکنم مشکلی از این جهت نداریم، اینجا نباید زیاد توقف کنیم. حالا لوازم اون مسئله است. عرض کردم تقید به همین روشی که مردم داشتن، چون خشونت رو که همه میدونیم اکثریت قاطع خشونت از طرف حکومت بوده. اگر موارد خاصی استثناءاتی بزنیم کنار، همین روند ادامه پیدا بکنن و روی این وایستن مردم. عرض کردم با داخل پرانتز قانون که به اصطلاح بهشون دفاع مشروع رو اجازه میده، اون که سر جای خودش. قانون جمهوری اسلامی دیگه میگید با کارت‌های خود جمهوری اسلامی علیهش بازی کنن. چقدر شدنیه این؟ بله، من فکر می‌کنم این عملیه. همچنان که عملی هم بوده. حقوقدانی که اومده تو دانشگاه تهران داره درس میده، استاد کرسی دانشگاه تهران رو داره، اومده صراحتاً بر اساس همین قوانین رو محکوم کرده و اینا رو به چالش کشیده. چه تاثیر عملی داشته؟ بالاخره در این 43 سال بالا پایین‌هایی بوده، ولی میخوام بپرسم که این اسپکتروم، این بالا پایین‌هایی که در جمهوری اسلامی دیدیم اونقدر نبوده که واقعاً یک تاثیر ماهوی جدی در نظام ایجاد بکنه. ببینید این همین اتفاقات 3 ماه گذشته رو شما اگه دقت بفرمایید چی جوری شد که آقای خامنه‌ای رو وادار به عقب نشینی کردن که آقا دیگه به پلیس بگید با مردم برخورد نکنه، حتی سوالم ازشون نکنن که شما حجاب داری یا نداری. این معلوم نیست این بمونه، نمیدونم چقدر میشه خوش نه سر ماهوارم ببینید ما شاهدش بودیم. من خودم توش درگیر بودم. تو مجلس ششم یادمه که قانون دادیم برای اصلاحش و 2/3 مجلس هم رای دادن، ولی باز شورای نگهبان آقای خامنه‌ای موافقت نکردن. خب اما از همون روز مقاومت مدنی مردم شروع شد. خود ما نماینده‌ها بالای پشت اون گفتیم حق ماست و به اصطلاح ولی این عقب نشینی حکومت که نیست. یعنی خامنه‌ای اگر بتونه همه ماهوارا رو الان خاموش بکنه، راندن مردم اونا رو رقب روندن و اونا جلوتر هم نتونستن در واقع بیان. تا همین امروز هم قانونش تصویب نشده، قانون ماهواره، استفاده از ماهواره، و حاضر نیستن این رو به اصطلاح اکنالج کنن، اینو تایید بکنن، رسما بگن. همین حجاب هم همینطوره، الان گیرشون همینجاست. ولی تو خیابون دیگه از این مرحله من معتقدم گذشتیم. میخوان دوباره کارهای دیگه بکنن، حرفای دیگه میزنن، ولی همه ما میدونیم که اینها عقب رونده شدن توسط مردم. حالا همین مردم با همین شیوه مسالمت‌آمیز که در پیش گرفتن، من معتقدم میتونن پیش برن، ادامه بدن این کارشون رو و چیزی تحت عنوان ولایت فقیه در ابتدای انقلاب هم وجود نداشته. پیشنویسی که حقوقدان نمونه شما آقای دکتر لاهیجی رو دعوت بکنید تشریف بیارن، نشون جزء کتابی بود که اینو با آقای خمینی دادن، آقای حبیبی و اینها که فوت کردن. خیلی چیزا به خمینی دادن، ولی چیزی که در نهایت از درآمد همینی هست. آقای خمینی تایید کرد بذار رفراندوم. بعضی از دوستان ملی مذهبی تو تاریخ اومده خودشون تایید میکنن که گفتن آقا بذار روند دموکراتیکش توی خبرگان طی بشه. دکتر آیت اون داستانه در واقع پیش اومد، ولی آقای خمینی تایید کرده بره به رفراندوم. به هر حال چنین چیزی نبوده. خود همین آقای خامنه‌ای داشت به آقای خمینی اعتراض میکرد تو نماز جمعه و که ولایت فقیه این چیزایی که شما نمیدونم قانون بس چی میشه و فلان اینا. ولی خب الان 30 و خورده سالشون خیلی بهش خوش اومده، طبیعیه، بدون نظارت داره، دوست نداره بیاد پایین از این وضعیت کنار بره. من معتقدم مردم میتونن این کار انجام بدن و این ریزش هم اتفاق افتاده. به بیشتر اتفاق همین سیستمی که میگیم یک دسته، ولی واقعا یک دست نیست. دوستان که میشناسن و اخبار رو دنبال میکنن پشت پرده و پس پرده رو میدونن که در درون همین سیستم هم یک رنگ کامل وجود نداره. در سپاه، در نیروهای مسلح هیچ سیستم کاملا یک دسته وجود نداره، ولی همین سیستم یک چیز یک دست داره و اون سرکوبه. یک چیزی لابلای حرفاتون احساس میکنم اگر اشتباه میکنم بگید، شبیه اصلاحات به قول انگلیسی‌ها 2.0 میمونه یا اصلاحات شماره 2؟ همچنان امیدوارید که بشه تغییری در داخل حکومت؟ من از سال آخرین نطق مجلس هم گفتم، توی مجلس ششم توی نطق وجود داره که گفتن اصلاحات دیگه به اصطلاح این مکانیزم که الان گفته شد باید ساختار بنیادین تغییر کنه و اونم رفراندوم لازم داره. رفراندوم تحت نظارت قانون به اصطلاح نهادهای بی‌طرف بین‌المللی. اینو من فکر می‌کنم هر کسی که دوباره بهش فکر بکنه از داخل درون نیروهای اصلاح طلب، و مگر جمع کوچیکی باشن بازش بهش فکر بکنن، در جامعه خریدار نداره و از این مرحله ما گذشتیم. کسانی که به گذار از این قانون اساسی، از این سیستم نهاد ولایت فقیه
معتقدن که من معتقدم به لحاظ ذهنی اکثریت قاطع مردم معتقدن حتی در درون اصلاح طلبها اینها برای اینکه بتونن عملاً تو جامعه فعال بشن و نظرشون در بیرون هم ابراز بکنن، از کردم اون دو تا پیش شرط داره. ببینیم اون چشم انداز گرد کردم خدمتتون، خود اون نیروی مسلحی هم که داخل سیستم داره کار میکنه، زن و بچه داره، میخواد زندگی کنه، بچه‌اش میخواد بره مدرسه، نمیخواد خودش رو آینده و سرنوشت خودش رو، زندگی و بچه‌هاش رو پیوند بزنه به کسی که 30 خورده سال به این شکل در واقع حکومت کرده و معلوم نیست کشور داره به سمت یه دره‌ای پیش میبره. بنابراین اونها ریزش میکنن وقتی که این به اصطلاح کسایی که به دنبال این تغییرات هستن برنامه‌هاشون اعلام بکنن و اون بدونه که در آینده او هم جا داره، کسی که دستش به خون مردم آلوده نیست و نمیخواد آلوده در واقع باشه. به همین خاطر و برنامه‌های دیگه من معتقدم این چشم‌انداز خیلی مهمه، این برنامه خیلی مهمه، راجبش خواهش میکنم که صحبت بشه. حتما بیشتر صحبت میکنم. همین الان بحث داغی بود، برای همین بیش از مصاحبه‌های معمولمون ادامهش دادیم. ممنونم از شما علی اکبر موسوی خوئینی، نماینده پیشین مجلس و پژوهشگر دانشگاه اینجا در استودیوی ما در پایتخت آمریکا. گروهی از نمایندگان مجلس کانادا کفالت سیاسی تعدادی از معترضان بازداشت شده که به طور عمده از کادر درمان هستند رو پذیرفتند. اونها در یک بیانیه با اعلام حمایت از اعتراضات ایران کفالت 19 زندانی رو بر عهده گرفتند. نمایندگان مجلس کانادا اعلام کردند که مردم حوزه انتخابیشون از اونها خواستند تا از کسانی که از جمهوری اسلامی در معرض اعدام، شکنجه و زندان قرار داده حمایت کنند. این نمایندگان تاکید کردند دنیا جمهوری اسلامی رو نظاره میکنه. پردیس ثابتی، متخصص ژنتیک محاسباتی و استادیار زیست شناسی در دانشگاه هاروارد از اورلاندو با ماست. خانم ثابتی، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. دفعه پیش که شما رو داشتیم متاسفانه ارتباط ماهواره‌ایمون قطع شد و من دوباره از شما پوزش میخوام. خانم ثابتی، اینو میخوام ازتون بپرسم که وقتی میشنوید که اینقدر جامعه علمی، پزشکان، دانشمندان در ایران دارن هزینه میدن در این مبارزات، به عنوان کسی که یکی از چهره‌های بسیار شناخته شده ایرانی تبار در جامعه علمی آمریکا هستید، چه احساسی پیدا میکنید؟ واقعا ویران کننده است. واقعیت اینه که من خیلی دوستان ایرانی دارم که اینجا با من کار میکنن در آزمایشگاه من. دانشمندای زیادی هستند در واقع آزمایشگاه من. شریف به عنوان مثال اینجا هست که خیلی اخیراً یک چیزی رو در واقع منتشر کردن در مورد اختلالات مختلف که در واقع روشون کار میکنه. خیلی کسایی هستن که اینجا دارن کار میکنن، میان ایرانی هایی که به آزمایشگاه من میپیوندن و با من کار میکنن، کسایی که دارن تشکر میان و در واقع میگن لطفاً من رو قبول کنین که بتونیم بیاین. میبینیم که در واقع کسای زیادی هستن که در جامعه ایران دارن با همچین وضعیت خشنی روبرو میشن. نه تنها اونها بلکه زنان، کودکان، مردان مختلف. خیلی ویران کننده است که ما این وضعیت رو میبینیم. همچنین من باید بگم که منم خیلی خوشحالم که دوباره برگشتم اینجا. دفعه قبل که اینجا بودم قطع شد ارتباطمون. خیلی باعث خوشحالیه که من اینجا هستم و میتونم با شما صحبت بکنم در مورد وضعیتی که در ایران میگذره. ممنونم که من رو دارین با خودتون. ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. خانم ثابتی، قبل از برنامه میدونم که با تهیه کنندم داشتید صحبت میکردید و گفتید اقداماتی دارید از طریق بعضی از سیاستگزاران انجام میدید برای کمک به معترضان در ایران. میشه بیشتر به ما بگید در مورد پروژه‌هاتون؟ در نهایت این یک انقلابیه که توسط مردم ایران برای مردم ایران داره انجام میشه. من فقط کاری که باید انجام بدم اینه که باید بتونم همبستگی داشته باشم با اونها. از دفعه قبل که اینجا بودیم به عنوان مثال ما موهای خودمون رو قطع کردیم. این برای ما یک در واقع تولد جدید برای من. موقعی که برای من که قبل این تصادفی داشتم برای این مسئله، برای من یک مسئله خیلی فردی و شخصی هم بود. به عنوان یک دانشمند من میخوام وارد عمل بشم و ببینم که چه کار میتونم انجام بدم. کسی که در واقع در حال تحقیقات و پژوهش هست، من دارم با در واقع دانشمندای زیاد بیشتری کار میکنم، با دانش آموزان، با کسایی که در این زمینه کار میکنن. داریم در این زمینه کار میکنیم که یه پروپوزالی تهیه بکنیم که ببینیم چطوری میتونیم کمک بکنیم به مردم که داره توسط مردم ایران مورد حمله قرار میگیرن. برای ما در واقع مهمه که
مردم جهان و مخصوصا دولت‌ها بتونن کمک بکنن به این شهروندانی که دارن بچه‌هاشون رو از دست میدن، دارن در واقع مردم زیادی رو از دست میدن در داخل ایران. اگر در واقع راههایی وجود داشته باشه که ما بتونیم در واقع به اونها از لحاظ مختلف، حتی از لحاظ دارویی مثلا بتونیم کمک بکنیم، داریم پروپوزال هایی رو آماده می‌کنیم، طرحهایی رو داریم آماده می‌کنیم که بتونیم اونجا مطرح بکنیم که بتونیم در این زمینه کمک بکنیم. می‌خوایم نگاه بکنم ببینم که چطور میشه کمک کرد، چطور میشه نقش ایفا کرد در این زمینه از جایگاهی که ما اینجا هستیم برای کسایی که اونجا دارن کار می‌کنن و حمایتشون بکنیم. خانم ثابتی، در این اعتراضات ما بسیار از هنرمندان شنیدیم، چه در سینما چه در موسیقی، به خاطر طبیعتاً انعکاس گسترده‌ای که حضور اونها در شبکه‌های اجتماعی داره. اما می‌دونیم که جامعه ایرانی تبار آمریکا بسیاری از اونها توفیقات زیادی دارند در موضوعات علمی، در موضوعات فناوری، چه در ماساچوست بگیرید چه در شمال کالیفرنیا. فکر می‌کنید که اونها چه نقشی میتونن و باید بازی بکنن برای کمک؟ من فکر میکنم خلاقیت زیادی رو دیدیم به عنوان مثال در زمینه موسیقی که در این در واقع مرحله داره کمک میکنه، باعث میشه که روحیه ما بیشتر بشه و میتونیم در واقع خودمون در این زمینه بیان بکنیم. کمک میکنه به بیان دردها، به بیان رنجها و در واقع کسایی که اونجا هستن بتونن روحیه‌شون بهتر بشه. به عنوان مثال موقعی که در واقع ندا آقا سلطان اونجا کشته شد، من یک چیزی رو نوشتم در زمینه که همه میتونن خودشون رو به یک نوعی ابراز بکنن، اونجا چیزی بگن، تو عموم بیان بکنن، با مردم احساس همبستگی داشته باشن، ابراز همبستگی بکنن، خودشون رو به مردم کمک بکنن به اینکه پیام انقلاب ایران اونجا در جامعه بین‌المللی گسترش پیدا بکنه، نشون بدن که اینجا هستیم که کمکشون بکنیم از هر طریقی که میتونیم، آیا از طریق موسیقی باشه، از طریق در واقع دانش و علم باشه، یا هر طریق دیگه‌ای که بتونیم بهشون کمک بکنیم با این مسئله بتونن در واقع به اینها نشون بدن که ما اینجا داریم در واقع به این فکر میکنیم که چطوری میتونیم بهشون کمک بکنیم از طرق مختلفی. این یکی از مؤثرترین انقلاب هایی بوده که دیده شده تا الان و این واقعیت که داره از طرف زنان و دانش آموزان داره رهبری میشه که دارن دنبال آزادی خودشون میگردن با شعار زن زندگی آزادی، این پیامیه که ما باید حتما منتقل بکنیم. خانم ثابتی، شما بسیار جوان بودید که به ایالات متحده مهاجرت کردید، ولی میدونم که دلتون بسیار وابسته هست به ایران. شما که از 100 چهره تاثیرگذار مجله تایم بودید که جایزتون رو هم اتفاقا همون اوایل به مهسا امینی اهدا کردید. چقدر فکر میکنید که ممکنه در آینده نچندان دور در تهران خودتون رو ببینید؟ من عاشق این هستم که این رو ببینم. من موقعی که 2 سال بودم کشور رو ترک کردم، این به صورت فیزیکی بود که من این کشور رو ترک کردم. من نهایتاً به لحاظ روحی و عاطفی هیچ وقت اونجا رو ترک نکردم. پدر و مادر من برای ایران زندگی میکنن، اونا همیشه تلاش کردن که بتونن فرصت‌های زیادی رو برای ایرانی‌ها فراهم بکنن، بتونن آزادی رو به ایران ببرن. ما قربانی زیادی دادیم برای این کشور و خیلی تا اونجایی که امکان داره که کسی که بتونه تحملش رو داشته باشه، ما در واقع تلاش کردیم در این زمینه. اصلا برام مهم نبوده که این تلاش چطوری دیده میشه، ولی خب تلاش کردیم در این زمینه و برای اینکه مردم ایران آزاد باشن تلاش کردیم. این برای من سوال، این در واقع با این سوال روبرو نشدم که آیا میتونم برگردم به ایران یا نه، ولی امیدوارم که بتونم برگردم به ایران. در این نقطه خیلی به این امیدوار هستم. خیلی خیلی ممنونم از شما. پردیس ثابتی، متخصص ژنتیک محاسباتی و استادیار زیست شناسی در دانشگاه هاروارد از اورلاندو با ما. متشکرم.
وزارت خزانه‌داری آمریکا جمعه اعلام کرده که در رابطه با برنامه پهپادی جمهوری اسلامی تحریم‌های تازه وضع کرده و 6 فرد از اعضای هیئت مدیره شرکت صنایع هوایی قدس و مدیر صنایع هوافضای جمهوری اسلامی رو وارد فهرست تحریم‌هاش کرده. خود صنایع هوایی قدس از سال 2013 تحت تحریم‌های خزانه‌داری، شرکتی که به زعم آمریکا و اتحادیه اروپا مهمترین شرکت در زمینه طراحی و تولید پهپاد و هواپیماهای سبک‌وزن جمهوری اسلامی. در ماه‌های اخیر گزارش‌های متعددی از وجود قطعات شرکت‌های آمریکایی در پهپادهای ایرانی منتشر شده. همکارم سمیرا قرایی از مقابل وزارت خزانه‌داری آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، با افزایش این گزارش‌ها در مورد وجود قطعات آمریکایی در پهپادهای ایرانی و نقشی که پهپادهای جمهوری اسلامی در اوکراین دارن بازی میکنن، به نظر میاد که جنب و جوش بیشتری هم در دولت آمریکا به وجود اومده برای مقابله با اینها. همینطوره. بحث تحریم شرکت هایی که کمک میکنند به صنایع هوایی ایران که بتونن این پهپادها رو تولید بکنن، چه پهپادهای سری مهاجر چه شاهد، بسیار داغ است اینجا با توجه به حمایتی که ایالات متحده داره از اوکراین میکنه در جنگی که با روسیه داره. امروز جمعه هم وزارت خزانه‌داری افرادی رو مورد تحریم قرار داده. 6 تن از کسانی که در هیئت مدیره شرکت صنایع هوایی قدس کار میکنند، خود صنایع هوایی قدس پیشتر در سال 2013 تحریم شده. باز یک بار در سال 2022 زیر مجموعه تحریم هایی که در رابطه با روسیه خزانه‌داری وضع کرد، باز هم قدس رو تحریم کردند. افراد مختلفی رو از قدس تحریم کردند. امروز هم 6 نفر از اعضای کلیدی هیئت مدیره قدس رو دارن تحریم میکنند و گذشت از اونها یک نفر رو که رئیس سازمان هوافضای وزارت دفاع ایران نامیده شده، اون رو هم دارن تحریم میکنند. در تلاشن تا توانایی ایران برای تولید این پهپادها رو کم بکنن. با این همه میدونیم بسیاری از این قطعات، اونطور که در گزارش CNN چند روز پیش آمده بود، اغلب این قطعات، یعنی از 50 قطعه‌ای که بررسی کردن، 42 قطعه ساخت 13 کمپانی آمریکایی بود. بسیار سخت است چون بسیاری از این قطعات دو منظوره هستند و به شکل با واسطه ها و با دلالان حتی به دست جمهوری اسلامی میرسند. اما به هر حال این تلاش دیگری از سوی خزانه‌داری که بخوان کمتر بکنن توان پهپادی ایران رو و تأثیر بگذارن روی این داستان. اما این کسانی که تحریم شدن، فرداد این 6 نفر، معروف ترینشون حجت الله شریفی است که پیشتر هم اتحادیه اروپا در همین سال گذشته میلادی تحریم کرده بود و بسیار در رابطه با عراق فعال بود. در 1400 سفر کرده بود به عراق، با رئیس هشت‌الشعبی دیدار کرده بود. در 1396 با دبیر کل وزارت دفاع عراق دیدار کرده بود و حالا داریم می‌بینیم که در روسیه بسیار فعال شده، سفر کرده بود به روسیه و این توافقی که جمهوری اسلامی با روسیه امضا کرد برای فرستادن پهپاد هم او بخشیش بوده. گذشته از اینها قاسم دماوندیان در رابطه با آموزش نیروهای روسی بسیار فعال بود که چگونه این از این پهپادها استفاده بکنن. فرد دیگری که مورد تحریم قرار گرفته حمیدرضا شریفی تهرانی است که او اینطور که خزانه‌داری میگه در کنفرانس‌های مربوط به پهپادها شرکت می‌کرده و او هم فعال هست. 3 نفر دیگه که از قدس هستند، رضا خاکی، مجید رضا نیازی و ولی ارلانی زاده هستند. این 6 نفر از قدس و یک نفر که گفتم به عنوان مدیر صنایع هوافضا معرفی شده، آقای نادر خونسیاوش که اطلاعات زیادی ازش در اینترنت نیست، روشن نیست که او واقعا ریاست هوافضا رو بر عهده داره یا نه. این 7 نفر در مجموع تلاش تازه خزانه‌داری هستند برای تاثیرگذاری روی برنامه پهپادی ایران. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از مقابل وزارت خزانه‌داری آمریکا. فرزندان میر یوسف یونسی بازداشتی متهم به ارتباط با مجاهدین خلق گفتن جان پدرشون در خطر. رضا یونسی و آیدا یونسی فرزندانش گفتن پدرشون در زندان به داروهاش دسترسی نداره و بازجوها او رو برای اعترافگیری اجباری تحت فشار گذاشتن. میر یوسف یونسی پدر علی یونسی دانشجوی نخبه زندانیه. رضا یونسی برادر علی یونسی از سوئد به ما پیوسته. آقای یونسی، پیش از هر چیز در مورد تازه ترین وضعیت پدرتون بگید.
خیلی ممنون از شما. همونطور که شما گفتید پدرم دیروز یک تماس کوتاهی داشتش، تماس تلفنی کوتاه که خیلی وضعیت نگران کننده‌ای داشتش، اصلا حالت متعادلی نداشت و همین خیلی باعث نگرانی هم مادرم هم من هم خواهرم و همه دوستان و خانواده شده. و مسئله که خیلی نگران کننده است اینه که نمیدونیم آیا داروهاش دسترسی داره یا نه و مسئله که خودش به طور واضح در تلفن اشاره کرد اینه که 10-12 بازجو صبح تا شب و شب تا صبح به طور ممتد دارن بازجوییش میکنن و به طور ممتد دارن بهش فوش میدن و تحت فشارش گذاشتن که اتهامات رو قبول کنه و این از نظر شرایط جسمی و روحی بسیار مشکل پیدا کرده و با توجه به اینکه در انفرادی مطلق هستش طی 10 روز گذشته هیچ دسترسی نداشته که نه به وکیلش دسترسی داشته و نه به هیچ فرد دیگه که بتونه صحبت کنه. چه شد ناگهان؟ دلیلی که این اقدامات رو دارن انجام میدن به نظرتون چیه؟ ببین اگر از من بپرسید به طور کلی هر وقت جمهوری اسلامی به مشکل برخورد داخل ایران نتونسته اعتراضات رو پاسخ بده و به سرکوب رو آورده، نتونسته خواستای مردم رو پاسخ بده، به سرکوب بیشتر رو آورده. این هم یکی از این روش‌های جمهوری اسلامی است که هر وقت به بحران میخوره یک سری افراد رو از جمله روزنامه‌نگاران، فعالین سیاسی رو به طور رایج میگیره واسه اینکه سرکوب رو بیشتر کنه. یکی از گروه‌هایی که خیلی جمهوری اسلامی به طور رایج سرکوب میکنه خانواده‌های زندانیان سیاسی یا افرادی که در گذشته زندانیان سیاسی بودن یا افرادی که از اعضای خانواده‌شون در گروه‌های مخالف جمهوری اسلامی از اینها تومای بسیار راحتی هستن برای جمهوری اسلامی که بریزن، بگیرن، سرکوب کنن و به راحتی میتونن برای خودشون دلیل بیارن که آره این فرد وابسته به فلان خانواده سیاسی است یا این فرد در گذشته زندانی سیاسی بوده، پس ما به راحتی میتونیم بگیریم و سرکوب کنیم. این بازداشت پدر من هم بخشی از این سرکوبی است که الان به شدت جریان داره در ایران با توجه به اینکه جمهوری اسلامی نتونسته به قیام مردم که توی ماه‌های گذشته به شدت ادامه داشته پاسخ بده و الان روی آورده به سرکوب کردن و اتهام زدن بخشی از این کار جمهوری اسلامی برای اینکه فرافکنی کنه از مشکلات خودش. ممنونم از شما. رضا یونسی برادر علی یونسی از سوئد با ما. اما اینجا در پایتخت ایالات متحده مجلس نمایندگان آمریکا برای 4مین روز پی در پی به دنبال انتخاب رئیس. مجلس جدید بدون انتخاب رئیس رسمیت نداره و کوین مکارتی نامزد اصلی جمهوری خواهان بارها از رسیدن به حد نصاب نصف به علاوه 1 باز مونده. با این حال روز جمعه و در جریان رأیگیری 12 بالاخره به نظر میاد کوین مکارتی تونسته آرای بیشتری کسب بکنه و برای اولین بار از نامزد دموکرات‌ها پیشی گرفت. با این حال مکارتی هنوز به حد نصاب لازم برای تصدی پست ریاست مجلس نرسیده. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا با ماست. گفتم 12 ولی فکر کنم 13 هم انجام شد آرش اگر اشتباه نکنم. 14 هم انجام شد عزیزم و ایشون هنوز نتونسته آرای حد نصاب به دست بیاره، اما امروز برای اولین بار شاهد این هستیم که آقای کوین مکارتی گشایشی داره در کارش به وجود میاد و اون هم این است اون 20 نفری که به عنوان اعضای یاغی حزب جمهوری خواه شناخته میشن بالاخره ترک‌هایی به وجود اومد و یک سری از اونها حاضر شدن که امروز برای اولین بار به کوین مکارتی رأی بدهند. یادمون هست در روزهای گذشته یکی دوباره دیگه هم که راجع به این قضیه صحبت کردیم از نمایندگانی صحبت کردیم مثل آقای چیپ روی که قول داده بود و گفته بود اگر کوین مکارتی حاضر شه بعضی از خواسته‌های اصلی این نمایندگان رو قبول کنه خودش و 10 تن دیگر از نماینده ها رو به سمت آقای مکارتی میاره. به نظر میاد امروز چیپ روی نه تنها موافق 12 نفر رو بلکه 2-3 نفر دیگر رو هم اضافه کنه، ولی هنوز آقای مکارتی 6 رأی در واقع از دست میده در 3 رأیگیری گذشته، اول 7 رأی و بعد 6 رأی. ولی 1 ساعت پیش کوین مکارتی آمد بیرون از صحن علنی مجلس و قول داد و گفتش که حزبش یعنی حزب جمهوری خواه امشب همگان رو شگفت زده خواهد کرد و به زودی به توافق خواهد رسید در مورد انتخاب ریاست مجلس. همونطور که خودت هم اشاره کردی الان رو CNN هم میبینم که گفته که مکارتی اعتقاد داره که امشب رئیس مجلس خواهد شد. نمیدونم چه چانه زنی‌های پشت کار در جریان هست که او این چنین امیدواره، چون اگر امشب هم نشه دیگه آبروریزیش بعد از چنین ادعایی حدس میزنم حتی بیشتر هم خواهد شد.
به هر جهت به نظر نمیاد که آقای مکارتی با این پیش‌بینی‌هایی که قبلا هم کرده بود روز اول و دوم اومد گفت ما به زودی این داستان رو تمام می‌کنیم. ایشون یک جمهوری‌خواه از ایالت کالیفرنیا است و اونهایی که تو آمریکا هستن میدونن خیلی کالیفرنیایی‌ها جمهوری‌خواه بشن و اگر هم بشن در واقع سیاستمداران جمهوری‌خواهی که از ایالت کالیفرنیا میان به سبب اینکه در یک محیطی قرار دارن که بیشترشون دموکرات هستن قابلیت این رو دارن که بتونن در طول تاریخ هم داشتن که بتونن با خیلی از گروه‌های مختلف صحبت کنن و بتونن در واقع شاید هیچ ستون فقراتی بگن نداشته باشن، هیچ استخونی براشون نمونده باشه و به راحتی خم بشن به هر سمتی. و الان نگرانی بخش گنده‌ای از حزب جمهوری‌خواه این است که کوین مکارتی همچین شخصیتی داشته باشه، یعنی انقدر به خواسته های اون گروه اقلیت، اون 5% حزب جمهوری‌خواه که با گروکشی اون رأی رو نگه داشتن، انقدر به خواسته های اونها تن در بدهد آقای کوین مکارتی که حتی اگر امشب هم ایشون ریاست مجلس رو به دست بیاره به زودی ریاست مجلس شکسته بشه. اگر یک رأی خیلی جدی قرار باشه داده بشه، حالا اینا که راجع به انتخاب ریاست مجلس هست، این یه چیزی بوده که تا حالا در 156 سال اخیر آمریکا سابقه نداشته. همیشه عادی بوده که رئیس مجلس به راحتی انتخاب بشه. شما فکر کن ببین اگر یک رأی راجع به یک بودجه چند صد میلیارد دلاری بخواد تصویب شه که خیلی از این نماینده ها توش ذی‌نفع هستن، اون موقع ببینید چه بلبشو و هرج و مرجی به پا خواهد شد. و بعد یادمون هم نره که آقای مکارتی قول داده است به اون بخش تندرو حزب جمهوری‌خواه که اجازه بده از این به بعد در طول مجلس نمایندگان جدید تنها یک نماینده فقط با یک رأی بشه رئیس مجلس رو استیضاحش رو آغاز کرد. تا قبل از این 121 رأی احتیاج داشته و آقای کوین مکارتی به نظر میاد این حق رو داده است که الان نه فقط جمهوری خواهان بلکه هر نماینده دموکراتی هم اگر خوشش نیاد بتونه روند استیضاح ریاست مجلس رو آغاز کنه. این اختلافات درون حزب جمهوری خواهان نه فقط الان برای انتخاب رئیس مجلس نمایندگان گره بزرگی برای اونها ایجاد کرده، هزینه سیاسی هم تو داره بیشتر میکنه برای حزب جمهوری خواه. در انتخابات میان دوره‌ای هم دیدیم که همین اختلافات باعث شدش که اون توفیق رو که انتظار داشتن به دست نیارن. بخشی از بدنه حزب جمهوری خواه هستند که میگویند که الان مردم آمریکا در این رأیگیری آخری که در انتخابات میان دوره‌ای اومدن به پای صندوق‌های رأی، دور شدن از نماینده‌های جنجالی، دور شدن از نماینده‌هایی که با شومنشیپ در واقع می‌خواهند یک جوری مثل بازیگران بیان و سعی کنن بیشتر به خودشون توجه ها رو جلب کنن به جای اینکه بخوان واقعا مشکلات مملکت رو حل بکنن. اون بخش از جمهوری خواهان میگن الان این آخرین رعشه های اون بدنه تندرو جمهوری خواهان است، به خاطری که میدونن که دیگه مردم آمریکا به کسایی که دنبال تئوری های توهم میرن و توطئه و این حرفا رأی نخواهند داد. بنابراین دارن تلاش میکنن تا هر جوری که بشه خودشون رو برسونن به اون کمیته های کلیدی و این همونجوری که گفتم آخرین تلاش هاشون هست. اگر بدنه جمهوری خواهان بتونه جلوی این تلاش ها بیست محکم و قدرت این نمایندگانی که یاغی هستن رو کم کنه، احتمال داره که اتفاقا از این به بعد شاهد این باشیم که جمهوری خواهان خیلی متحدتر با هم در واقع حرکت کنن، به خاطری که تعداد اکثریتشون محدود هست و برای تصویب هر قانون جدیدی نیاز دارن صفوفشون رو نگه دارن. ممنونم از تو آرش علای، همکارم از کنگره آمریکا. همونطور که آرش هم اشاره کرد آقای مکارتی امیدواره که بتونه امشب ریاست مجلس نمایندگان رو به دست بگیره. شاید در بخش بعدی بتونیم رأیگیری بعدی رو پوشش بدیم. ممنونم از تو. در داخل ساختمان کنگره آرش علایی و برنامه رو هم با تصاویری از خارج ساختمان کنگره اینجا در واشنگتن دی سی به پایان میبریم.